Hi everyone and welcome to IELTS bar Rustin channel. سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ من راستین هستم و خوش اومدید به کانال IELTS bar Rustin channel. میخوایم امروز درس سوم از کتاب مایندست 1 رو شروع کنیم. Unit 3 Reading Education and Employment. خب این تاپیک درس سوم ما هستش. در مورد education و employment، کار و تحصیل میخوایم صحبت کنیم. In this unit you will learn how to. خب اون بولت پوینت هایی که قرار کاور بشه در این درس رو میخونیم. اول Number 1 Identify the main ideas of the passage. خب خیلی مهمه اینکه ما بتونیم تشخیص بدیم اصلا این متنی که قراره بخونیم در ریدینگ در مورد چیه، اون موضوع اصلیش چیه، حول محور چی میچرخه. پس میشه Identify the main idea of the passage. 2. Find information in a text quickly. اگه قرار باشه یک نکته خاص رو ما پیدا بکنیم توی متن، چجوری باید این کار رو انجام بدیم؟ یعنی اون تریکش رو بخواد به ما یاد بده و کلا این تکنیک رو میخوایم تمرین کنیم. 3. Deal with multiple choice questions. چجوری ما با multiple choice question یعنی سوالات چند گزینه‌ای یا همون 4 جوابی که میگیم ما تو فارسی، قراره چیکار کنیم؟ سرکله بزنیم. چجوری باید جواب بدیم بهشون؟ خب leading. Are these words about work or studies? Put them in the correct column. یه سری لغت به ما داده و ما 2 تا هدینگ داریم. Work, studies. یه سری از این لغات زیر شاخه work قرار میگیره و یه سری برای study هستش. یعنی study related هستن بعضی از لغات و بعضی از این لغات work related هستن. تیپ 1 رو من ابتدا میخونم قبل از اینکه بریم سر درس اصلیمون. نگاه کنید، میگه divide your vocabulary notebook into topics. Leave space to add new words as you learn them. خب همونجوری که بارها بهتون گفتم، همون قضیه نوتبوکه. اون نوتبوکی که گفتم برای vocabulary، speaking، listening، reading، هر چی، همشون، یعنی همه skills writing که آماده کردید، سکشن بندی کردید. حتی تو خودش هم شما دوباره میاد چیکار میکنید؟ کاتگوری میزنید. مثلا میگه که اگه قراره توی نوتبوک مربوط به vocabularyتون لغات یادداشت کنید، شما هدینگ بنویسید، مثل work studied گفته بودم، nature، politics، sports، حالا هرچی، و زیرشون لغاتی که مربوط به اون تاپیک هستش، مربوط به اون هدینگ هستش رو یادداشت کنید و همینطور جای خالی بذارید. چرا؟ چون همینجور که پیشرفت میکنید بچه‌های عزیز، لولتون میره بالا، لغت‌های حرفه‌ای تری یاد میگیرید، دایره لغاتتون بیشتر میشه. پس 100% جا برای ایمپروو خیلی زیاده. حتی برای استادا جا برای ایمپروو زیاده. هیچ کس نمیتونه بگه من همه چیز یه زبان رو بلدم. هر زبان، حتی زبان مادریمون هم نمیتونیم چه ادعایی بکنیم. پس همیشه جا برای ایمپروو شدن هست. زیر هر هدینگ جا به اندازه کافی بذارید که در طول زمان وقتی لولتون بالاتر میره، وقتی یه لغت جدیدتر یاد میگیرید، هی اضافه کنید، ادابش کنید، اضافه کنید به اون کاتگوری. داره همینو میگه. میریم سراغ خود لغاتی که الان جلومون هست. من یه دور لغات رو بخونم اول. academic, blended learning, business, degree, employers, retirement, job, qualification, primary education, office, lifelong learning, seminar. office نخونید، office، این آی شورت آیه تو pronunciation، آیه کوتاه تلفظ میشه. خیلی میبینم که آفیس میگن. office is office. lifelong learning, seminar. اوکی، seminars هم با تلفظ فارسی نخونید بچه ها لطفا. سیمینار خیلی قشنگ سیمینار میگن، انگار فارسی دارن حرف میزنن. سمینار. اوکی، اونم شورت ای. work studies. خب اول از work شروع میکنیم. کدوم لغات زیر شاخه work قرار میگیرن؟ business، employers، job، office and retirement. اینا لغاتی هستن که زیر مجموعه work هستن. خب اگر work رو دسته 1 قرار بدیم، دسته اول قرار بدیم، پس میشه business, employers, job, office and retirement. حالا در مورد studies چه لغاتی داریم؟ academic, blended learnings, degree, qualification, primary education, lifelong learning and seminar. خب این از دسته‌بندی لغات برای سوال 1.
تموم شد. میریم روی سکشن 2. سوال 2 میگه How many of the words can you find in the text opposite in 1 minute؟ تکستی که قراره بخونیم رو میگه صفحه بعد. شما یکی دو دقیقه میتونی تایم بذاری ببینی چند تا از این لغاتی که ما الان اینجا خوندیم تو این باکس بود رو میتونی پیدا کنی. زیرش خط بکش بچه. این یه تمرینه، مثل همون quickly information که در اینجا خوندیم، گفته بود find information in the text quickly. شما میتونی مثل یک بازی این کار رو انجام بدی، اما در واقع تو خود امتحان خیلی بهتون کمک میکنه. اگر یک لغت خاصی مثلا academic، مثلا qualification، قراره این رو پیدا بکنید و کیورد سوالتون هست related هستش با سوال، خیلی سریعتر میتونی پیدا کنید. چرا؟ چون این تکنیک رو تمرین کردی قبل از امتحان. بریم برای صفحه بعد و خود ریدینگ. multiple choice questions، سوالات چند گزینه‌ای. بولت پوینتش مهمه. من بولت پوینتش اول میخونم بعد بریم سراغ خود اکسرسایز. In multiple choice questions, you have to choose the correct answer from 4 options. خب همون 4 گزینه‌ای که میگه که قراره که جواب رو از بین 4 تا آپشن پیدا کنی. A, B, C و D. خب میشه همون 4 تا دیگه. In the test, you will not have time to read the whole passage in details. دقیقاً درسته این قضیه بچه‌ها. یکی از بزرگترین مشکلاتی که ما تو ریدینگ یا آیلتس داریم اینه که دانش آموزا، زبان آموزا سرعت و تایم، یعنی این دوتا گزینه رو همیشه توش ضعف دارن. یعنی سرعت خوندنشون پایینه، تایمینگشون یا تایم بندیشون هم اشتباس. خیلی باید روی این دو گزینه کار بکنید. فست ریدینگ کار بکنید، یعنی سریع خونی رو تمرین کنید. تکنیکای خاص خودشو داره. ساده ترین تکنیکش اصلا بگم زیاد خوندنه. یعنی هر چقدر شما بیشتر بخونی، وقتی که رنج آف وکابولاریت میره بالا، خیلی سریعتر میتونی بخونی. 2 اینکه شما در خوندن ریدینگ آیلتس قرار نیست کلمه به کلمه بخونید. شما اگه حساب کنی مترجم هم این کار رو نمیکنه که بیاد لغت به لغت معنی کنه. اشتباه خیلی رایج همه بچه‌ها اینه که میان لغت به لغت میخونن و انگار مسابقه اینه که شما لغت به لغت قرار معنی کنی تمام این تکست رو. اصلا هدف ما از خوندن ریدینگ در امتحان آیلتس چیه؟ فقط اینکه سوال رو جواب بدیم. کسی نمیخواد بهت بگه که آقا بیا بشین از اول تا آخر رو برای من فارسی معنی کن. شما تند میخونی میری، فقط اون جاهایی رو فوکس میکنی، استاپ میزنی که مربوط به سوال باشه. ما باقیش برای من دور ریزه، برای منی که دارم امتحان میدم دور ریزه. داره اینجا هم همینو میگه آقا وقتش رو نداری تو امتحان که بیای به صورت دیتیل وار کل اون پسیج رو بخونی. درسته؟ میگه you need to quickly find the part of the text that contain the answer. نکن you need to quickly find the part of the text. شما قراره که خیلی سریع اون بخشی از تکست رو پیدا کنی که that contains the answer، که شامل جواب سوال میشه. ما واقعیش کار نداری. First skim the text. پس اول قراره اسکیمینگ رو انجام بدیم. یعنی چی؟ سریخوانی، روخونی، مثل روزنامه به صورت روزنامه‌وار، که چیکار کنه؟ read it very quickly، که میخواد بگه اسکیم این سریع خوندن. so you know what is about. ببین این میدونه یعنی چی؟ بهش میگن، خود آمریکایی‌ها بهش میگن try to get the gist of reading or article. gist of یعنی چی؟ یعنی که شما مین آیدیای تکست رو بخوای بگیری، not the details. okay, so we usually skim read to find the gist. معمولا ما اسکیم رید میکنیم که جست رو به دست بیاریم، اون چکیده کلی و این که اصلا در مورد چی هست رو به دست بیاریم. این تکنیک چیه؟ تکنیک اسکیمینگه. حالا میگه next look at the main part of the questions. حالا بیای به main part، به اون قسمت اصلی سوال یه نگاه بنداز. not the option A B C D. نه اینکه بیای اول گزینه‌هات بخونی، خود سوال رو نگاه کن. چرا؟ قراره که کیورد ها رو زیرش خط بکشی و متوجه بشی. میگه and decide which words will help you find the answer and decide which words will help you to find the answer. These are keywords. قانونی که ما خودمون هم درس دادیم، بارها گفتیم کیورد ها خیلی کمک میکنن به ما برای پیدا کردن جواب.
then سپس read the text again quickly. بعد بیا تکست رو تند بخون یه دور دیگه. This time you are only looking for the keywords or words which means the same. حالا وقتی در دور دوم قرار تیز بخونید دیگه من فقط دنبال چی هستم؟ Only looking for words for keywords or words which means the same. That is the part of the text where the answer is. That is the part of the text where the answer is. میگه دور بعد تون میخونی. چرا؟ چون کیورد ها رو دیگه الان پیدا کردی، میدونی دنبال چی باید بگردی در داخل تکست و اون پارتی رو میخونی که جواب سوال ما توش هست. بریم سوال 3. Finding the answer. Spend another 1 minute quickly reading the text and answer these questions. Does the text express a positive or negative view of globalization in education? خب این الان همون اسکیم read و try to get the gist of it. یعنی قرار جست این تکست رو به دست بیارید. پس یه اسکیم رید میکنید تو 1 دقیقه 2 دقیقه و سعی میکنید فقط به صورت خیلی کلی به این بگید که مثلا این تکست پازیتیو مینلی یا نگاتیو در مورد چی؟ در مورد گلوبالیزیشن. یعنی شما فوکس اینه که ببینید این تکستی که در مورد گلوبالیزیشن یا جهانی سازی ادویکیشن تحصیلات و اینا هست آیا بیشتر رویه مثبت رو داره بیان میکنه در این تکست یا رویه منفی. خب این امتحانی که برای سریخونی و اسکیم رید میتونید انجام بدید. حالا بریم سراغ 4. Quickly find which paragraph A to F you need to read to answer these questions. خب 2 تا سوال داده، multiple choice question هستن. Blended learning means و دومی all of our advantages of globalization education except. خب سوال اول میگه blended learning یعنی چی؟ 4 تا گزینه داریم. شما میدونی که تو تکست فقط باید دنبال معنی blended learning بگردی. پس اول از همه چی خود blended learning رو دیدی باید تیز شی تو متن. درسته؟ بعد گزینه ها رو نگاه میکنیم و چون وقتی که من هنوز پیدا نکردم blended learning کجاست، خوندن گزینه ها یا نخوندنش هیچ فرقی بر من نداره. درسته؟ پس ما میریم چیکار میکنیم؟ The beginning of a sentence that is to be completed by choosing one of the options. الان اینجا بهش میگن sentence stem، یعنی که من باید بگردم دوباره sentence stem. اون جمله، اون اول جمله بهمون داده، قراره ببینیم که با چه آپشنی A B C D قراره این جمله رو کامل کنیم. حالا اگر بریم توی متن یه نگاهی به متن بندازیم، تو پاراگراف A رو نگاه کنید. اینجایی که من underline زدم، هایلایت زدم، نوشته blended learning means. دقیقاً اشاره کرده به این blended learning means. اگر یکم بالاترش رو نگاه کنید اینجا blended learning means. این دیگه خیلی یعنی کم پیش میاد که اینقدر کامل خود کیورد رو تکرار کنن. معمولا یعنی بگم 90% از مترادف استفاده میکنن. حالا اینجا مستقیما کاملا نوشته blended learning. خب means ادامهش رو نکن. Studying partly in a traditional way in the classroom and partly online or via email. خب تو گزینه ها چی داریم که بهش بخوره؟ C. Mixing traditional and modern method. پس blended learning means mixing modern method. ببین الان mixing traditional modern method کاملا اینجا هست دیگه. ببین in partly in traditional way in the classroom and partly online via email. خب آنلاین و ایمیل چی میشه؟ جزء گزینه های مادرنه، یعنی مترادف استفاده کرده. اینجا دیگه مستقیم نیومده بگه modern method. traditional چیه؟ خب دیگه اینو خودش گفته traditional way in the classroom. و این کلمه میکسی که ما اینجا داریم همون کلمه چیه؟ پارتلیه. اینا همش رو میبینید بچه همش مترادفه، بازی و کلماته. یعنی شما وقتی لغاتت خوب باشه خیلی راحت دستشون برای شما رو میشه. یعنی میگه آقا باشه شما هر چقدر میخوای مترادف استفاده کن، من میفهمم که معنی پارتلی مترادفش در گزینه سی میکسینگه، پس اصلا برام مهم نیست. شما هر چقدر میخوای من رو بچرخونی من بلدم. پس اینقدر نقش وکابولاری مهمه. خیلی باید کار کنیم روی وکابولاریمون. Part 2 رو نگاه کن. All of these are advantages of globalization education except. همه این گزینه‌هایی که میگه نوشتم A to D جزء چی هستن؟ advantages. advantages میشه چی؟ مزیت‌های چی؟ globalized education.
globalized education. دو تا کیورد داری. advantages globalized education except بجز. خب اینجا از این 4 تا 3 تاش جزء مزایای globalized education هست بجز یه دونه. میریم بازم توی متن. اگه پاراگراف بی رو نگاه کنید، این خود پاراگراف بی کاملا کل پاراگراف بی و اول پاراگراف سی داره فقط اشاره میکنه به مزایاش. نگاه کنید، من این دور بخونم. Different countries have benefited from the globalization of education in different ways. Many British, Australian and American universities run their degree program in countries throughout Asia, and many students, parents and employers feel this is a valuable opportunity. Students can get an internationally recognized degree at a much cheaper price than going abroad, and so can improve their chances of getting a good job. ببین همش داره مزایا میگه. Can get a good job, can get degree much cheaper و ادامهش تا جایی که هایلایت دادم education. حالا نگاه کنید این جوابش دقیقا کجاست. این پارت سوال 2 پارت دی رو نگاه کنید. The elite get most of the opportunity. خب مسلما این مزایا نمیتونه باشه، چون میگه فقط اونایی که الیتن، اونایی که پول دارن. دقیقا بذار روی تکست بهتون بگم. سی رو نگاه کنید. However, it is not good news for everyone in some developing countries. اگرچه که میگه خبر خوبی برای همه نمیتونه باشه، مخصوصا اونایی که در developing country هستن، یعنی کشورهای در حال توسعه مثل خود ما. پیشرفته یا توسعه یافته نه، در حال توسعه. It is usually the elite or the richest people in the large cities who have access to international education. میگه معمولا فقط اون انسانای خیلی حرفه‌ای و بالا و پولدار هستند در شهرهای بزرگ که دسترسی دارن به international education. خب مسلما پس این نمیتونه یک مزیت باشه، این یک جزء چیزه، معایبه، یعنی disadvantages نه advantages. پس جواب 2 شد D، جواب 1 هم شد C. میریم برای خود متن. من یه دور متن هم بخونم براتون. Globalization of education and the workplace. خب چند تا پاراگراف داریم، سکشن بندی شده. من پاراگراف بای پاراگراف براتون الان میخونم. 1 or A. Globalization has affected most aspects of our lives. One area which has changed is education. More and more people move to different countries for their studies. At the same time, more people stay at home and study by distance learning. همون حالت مجازی رو میگه distance learning. حالا یادگیری از راه دور که میشه همون مجازی. It is not easy to learn without attending a college or university, or attending less often, both is true. Blended learning means studying partly in a traditional way in the classroom and partly online or via email. These changes also mean that there is now more interest in lifelong learning. The idea that we go on learning throughout our working lives and even into retirement. It is easy to attend webinars or online seminars without being away from our offices. بچه وبینار همون نسخه آنلاین و مجازی سمینار رو میگن. Many adults go back to college later in life because it is easy to get a qualification without giving up work or disrupting family life. B. Different countries have benefited from the globalization of education in different ways. Many British, Australian, and American universities run their degree program in countries throughout Asia, and many students, parents, and employers feel this is a valuable opportunity. Students can get an internationally recognized degree at a much cheaper price than going abroad, and so can improve their chances of getting a good job. At the same time, those in countries providing world-class degrees also benefits. They have greater access to idea and knowledge from all over the world, and having international students enriches their universities. خب بچه اگه تا اینجای این جلسه هم خوشتون اومده و براتون مفید بوده، سابسکرایب، لایک و کامنت یادتون نره. لطفا کانال منم با دوستان و عزیزاتون در میون بذارید، شیر کنید که این کار خیلی به من کمک میکنه برای رشد کانال.
خیلی ممنون. ادامه میدیم. C. However, it is not good news for everyone in some developing countries. It is usually the elite or the richest people in the large cities who have access to international education. Many people in rural areas have not even had a primary education. Although those areas usually do not have reliable internet connection and most people do not own a computer, it will take a bit more time for international opportunities to reach everyone in developing countries. D. One concern people have about globalization is that it can start to mean westernizations. In other words, local knowledge can be lost and money seen as more important than culture. بچه اینا مثلا یکی دیگه از دیسادوانتجاش هست. اگر در سوال میگفت دیسادوانتج ها چیه، یکی دیگه از دیسادوانتجاش این بود. یعنی تو اون پارت بی اول شروع کرد از ادوانتجاش گفت، از مزیتاش گفت، بعد تو سیودی داره از دیسادوانتجاش میگه که یکی اون بود که فقط پولدارا اینا میتونن دسترسی داشته باشن، یکی دیگه اینه که میگه که بعضیا کنسرن، یعنی نگرانن در مورد گلوبالیزیشن. چرا؟ به خاطر اینکه میگه انگار داره به معنی وسترنیزیشن میشه، یعنی انگار که داره تمام فوکسش میاد رو غرب، عوضی که جهانی بشه غربی داره میشه. In other words, now local knowledge can be lost and money seen as more important than culture. انگار که نالج چی؟ لوکال نالج محلی، یا مثلا در مورد چیزای سنتی و کالچر و سنت انگار داره میره کنار و پول داره میاد جاشو میگیره. فوکس یعنی داره شیفت میکنه میره رو پول. Education should treat every culture with respect. It should not be just learning about the West, but should include different ways of teaching and approaches from around the world. The aim is to enrich and share the flow of ideas, and information should go from east to west as well as from west to east. E. Educational institutions have changed their focus due to globalizations. There are so many benefits of having overseas students that universities are competing for them, using strategies from the worlds of business. For example, they visit education fairs all over the world and spend time and money creating publicity materials and advertisements. There is also more emphasis on students' experience. بچه advertisement جفت درسته. advertisement American و advertisement بریتیشه. There is more focus on customer care, especially helping international students to settle in, improving their English and understand the academic culture of the host country. F. There are many advantages to the globalization of education and the workplace. More people get benefits that were only available to those in the developed countries before. There is more understanding between different nations as people learn about each other's cultures. However, it is important to make sure the benefits reach everyone and don't leave many citizens of the developing world behind. خب اینم از تکست این جلسه. بچه خودتون میتونید تمرین کنید دوباره ریدینگ رو که هم باعث تقویت مهارت اسپیکینگتون میشه، هم لغت‌های جدید یاد بگیرید. سعی کنید دیدتون جوری باشه که هم دنبال لغت باشید، هم اسپیکینگ ایمپروو بشه، هم نکات گرامری رو میتونید ریز بشید بهش. حالا نه خیلی زیاد در ریدینگ، در سامپل خونی رایتینگ بیشتر، چون بهتون کمک میکنه برای نوشتن رایتینگ بهتر. اینم از متن Globalization of Education and the Workplace. تا اینجا کافیه برای این جلسه. بازم مثل همیشه اگه سوالی بود در کامنت بنویسید، من حتما بهشون جواب میدم. تا جلسه دیگه، خدا نگهدار. See you guys in the next session. Take care and bye.